استفاده از پلاستیک ها برای بسته‌بندی مواد غذایی امروزه خیلی شایع است و تقریبا غذایی نیست که با پلاستیک ها بسته‌بندی نشه. ولی خب این پلاستیک ها برخی اوقات اگه در یه سری شرایط خاص قرار بگیرن میتونن یک سری ترکیبات خاصی رو به غذا آزاد کنن که اگه وارد بدن بشن میتونن باعث آلرژی و سرطان و مشکلات دیگه بشن. که تو این ویدیو نه تنها می‌خوایم انواع و اقسام ظروف پلاستیکی رو با هم بررسی کنیم، کدهای شناساییشون رو می‌خوایم بگیم و در نهایت علاوه بر اینکه مزایا و معایبشون رو می‌خوایم بگیم کدوم انتخاب کنید که به نفعتون باشه. اول از همه بریم سراغ ظروف پت یا پلی اتیلن ترفتالات ها که یکی از شایع ترین ظروف بسته‌بندی مواد غذایی هست. همون ظروفی که توی آب معدنی، نوشابه ها، انواع بطری‌های روغن یا حتی شامپوها شما میتونید ببینید از ظروف پت هستن. علامت اختصاریش اگه داخل یه مثلث نگاه کنین عدد 1 نوشته شده و هر جا عدد 1 رو دیدید بدونید که اون ظرف پت هست. از ویژگی‌های مثبتش اینه که خب شفاف هستن، مقاومت به ضربه دارن، انعطاف پذیرن، ولی خب معایبی هم دارن. از جمله معایبش اینه که اگر در خب برابر حرارت قرار بگیره یا در یه محیط گرم قرار بگیره میتونه از خودش یه سری ترکیبات به نام آنتیموان ها آزاد کنه که خب میتونه دردسرساز باشه و به بدن ایجاد مشکلاتی مثل سرطان رو بکنه. به خاطر همین بهتر است که این ظروف اصلا در مقابل گرما قرار نگیرن. یعنی اگه دیدین رفتین در یه سوپرمارکت کل آب معدنی ها یا نوشابه ها رو برای آفتاب چیده، خب این میتونه دردسرساز باشه. یا اینکه شیشه آب معدنی توی ماشین ول کردید رفتید، حتی اگه در برابر نور خورشید هم قرار نگیره این خودش میتونه دردسرساز باشه. از طرفی خیلی ها هستن تو این ظروف پت میان خیارشور میریزن یا مثلا رب گوجه نگهداری میکنن. این ظروف برای مقاومت نسبت به خورندگی اسیدها اصلا مقاوم نیست و حتی میگن موادی مثل نوشابه هم نباید تو اونها بسته‌بندی بشن، چه برسه به این ترکیبات. دسته دوم میشه پلی اتیلن با چگالی بالا یا اختصاراً HDPE که با کد شناسایی 2 هم اونا رو میتونید ببینید. در انواع ظروف بسته‌بندی شیر یا آب میوه ها یا برخی از ظروف نگهدارنده مواد غذایی میتونید اون رو ببینید. ویژگی اصلیش اون رنگ ماتش هست و مقاومت در برابر مواد شیمیایی تا حدی و خب مقاومت به ضربش. از ویژگی‌های مثبتش اینه که خب مقاومت خیلی بالایی دارن. حتی برخی از اون ترکیباتی بود که گفتیم تو ظروف پت نباید استفاده کنید، مثل مثلا برخی از ترشی‌ها یا رب گوجه، شما با خیال یک کمی راحت‌تری میتونید تو اینها استفاده کنین چون ترکیبات مضر از خودشون آزاد نمی‌کنن، ولی نسبت به برخی از مواد گازدار شاید مقاوم نباشن. دسته سوم میشه ترکیبات PVC یا پلی ونیل کلراید. ترکیباتی هستن که خب بیشتر شما توی لانچ باکس ها یا ظروف بسته‌بندی سبزیجات و گوشت ممکنه اونها رو ببینین یا برخی از سلفون ها. از ویژگیشون اینه که خب انعطاف پذیری خوبی دارن، شفافیت خوبی دارن، ولی این ترکیبات هم نباید در برابر حرارت یا خب مواد شیمیایی خورنده قرار بگیرن، چرا که میتونن از خودشون ترکیبات به نام فتالات ها آزاد کنن که مختل کننده غدد درونریز بدن هستن و میتونن باعث اختلالات هورمونی بشن که کد شناساییش هم 3 هست. دسته بعدی میشه پلی اتیلن با چگالی پایین یا LDPE که خب علامت اختصاریش هم عدد 4 هست. همون ترکیباتی که شما توی کیسه فریزرها، انواع بسته‌بندی‌های مثل نون و حالا برخی از سلفون‌ها میتونید ببینید. معمولا نسبت به رطوبت مقاومت دارن، هزینه تولید خیلی کمی دارن و از اون طرف انعطاف پذیرن، ولی این LDPE ها هم نباید حرارت ببینن چرا که مقاوم به حرارت نیستن و از طرف یکی از مشکلات دیگه شون اینه که معمولا قابلیت بازیافت خوبی هم ندارن. دسته بعدی میشه پلی پروپیلن یا PP که علامت اختصاریش هم 5، یکی از بهترین ظروف پلاستیکی برای نگهداری مواد غذایی، چرا که مقاومت به حرارت خیلی خوبی داره، جوری که اصلا برای ظروف مایکروویو از اون استفاده میشه. دیده باشین حتی ظروف نگهداری مواد غذایی اونایی که جنسای خیلی مرغوبی هستن علامت اختصاری 5 انتهای اونها زده شده. این ترکیبات نه تنها نسبت به حرارت مقاومت خوبی دارن بلکه باعث میشن عطر و طعم غذا هم حفظ بشه و زیاد از دست نره. یکم در دماهای پایین شکنندگی دارن و مثلا توی فریزر و اینها شاید زیاد نباید نگهشون داری. دسته بعدی میشه پلی استارن ها یا PS که با علامت اختصاصی 6 شما میتونید اونها رو شناسایی کنید. اینا هم بیشتر در ظروف یک بار مصرف پلاستیکی یا ظروف غذای یک بار مصرف شما میتونید اونها رو ببینید. خب از جمله ویژگی‌هاشون اینه که هزینه تولیدشون پایینه، انعطاف پذیر و شفاف هستن، ولی اینها هم نباید حرارت ببینن چرا که میتونن ترکیباتی مثل استارن ها رو برای ما آزاد کنن که باز میتونن دردسرساز باشن و مشکلات هورمونی ایجاد کنن. دیده باشین میگن توی لیوان یه بار مصرف چای نخورین یا نوشیدنی های داغ نخورین، یکی از علتاش میتونه همین باشه.
و در نهایت میرسیم به دسته 7 یا پلاستیک های دیگر. کلا بقیه ظروف پلاستیکی اومدن تو این دسته تقسیم بندی کردن به نوعی و حالا شامل پلیکربنات ها، نایلون های چند لایه و غیره میشن. اینا معمولا توی خب حالا ممکنه ظروف ورزشکاری یا حتی ظروف نگهداری آب بزرگ از اونها استفاده بشه. میتونن حاوی بیسفنول A یا BPA باشن که یه ترکیبیه که میدونیم میتونه مشکلات هورمونی توی بدن ایجاد کنه و دردسرهای زیادی داره. برخی از شرکت‌ها البته ممکنه از عدد 7 استفاده کنن و در کنارش بنویسن BPA فری، ولی خب معمولا یکی از نگرانی‌های شایعمون این هست. ویژگی‌های مختلفی میتونه داشته باشه، مثل اینکه حالا شفاف باشن یا مقاومت به ضربه داشته باشن، ولی اینها هم اصلا نباید حرارت ببینن. به طور کلی این ظروفا که با هم بررسی کردیم اگه دقت کرده باشین همشون تقریبا مقاومت به ضربه خوبی دارن، برای بسته‌بندی مواد غذایی خوبن، شفاف میتونن باشن، هزینه تولیدشون کمه. اما یه سری نگرانی‌ها هم داریم. شاید نگرانی اصلیمون آزاد شدن برخی از ترکیبات به مواد غذایی بود، از اون طرف برخی هاشون بازیافتشون مشکل بود و اصلا مشکلات زیست محیطی ممکنه برای طبیعت ایجاد کنن، چرا که برخی هاشون مدت‌ها طول میکشه بازیافت بشن. ولی اگه خواستین برای مصارف خونگی از این ظروف پلاستیکی استفاده کنید، حالا یه ماده غذایی توش نگهداری کنید یا خیارشوری، حالا رب گوجه چیزی توش بریزید، ترجیحاً سراغ اونهایی برید که عدد 2 و 5 انتهای اونها ذکر شده، به خاطر اینکه اینها ظروف مقاوم ترین. امیدوارم ویدیو براتون کاربردی بوده باشه.